خب هدیه خانمت کجاست؟ هنوز نداده ولی میده. چرا؟ اون فرصت نشد. حالا فرصت شد بهش میدم. نیت انسان که پاک باشه دنبال فرصت نیست. ببخشید. شاهمیر چرا ناراحت میشی؟ مناس دیگه، دوستمونه. دوستمون که هست، پس دوست بمونه. من بهت هدیه بدم یا ندم بین ما دوتاست. این وسط این چی کار است که دخالت میکنه؟ اشکال نداره، خودمون 3 بودیم، کسی نبود که. ناراحت نشو. از غذا خوشتون اومد؟ آره، غذا که خیلی خوب بود. تو خوشت نیومد؟ نه خوب بود. شاید زیاد خوردم. یکم حالت هوا دارم. این نزدیکای پارک است. همونجا وایسیم قدم بزنیم، هوام خوبه. آره، فکر خوبی. میریم اونجا. من دیگه نمیتونم راه برم، پام خیلی درد میکنه. چرا؟ با هنا رفته بودم پیاده روی، از بس راه رفتم پاهم زخم شدن. خب تو چرا باهاش میری پیاده روی؟ مادر جون خواست. پس اشکال نداره، تو همینجا بمون، ما یه دور دیگه میریم. بیا. صبر کن مونا. اولین سالگردمون مبارک. مرسی. خواهش